همونطور که میدونید یه سری اتفاقات داره دور اطرافمون میفته که باعث شده ما به این فکر کنیم که آیا قراره دوباره جنگ بشه یا نه. بر همین اساس ما اومدیم چند تا مصاحبه ضبط کردیم توی هفته‌های اخیر از تجربه‌گران نزدیک به مرگ و افرادی که تجربه کشف و شهودی یا مکاشفه داشتن. این عزیزان میگفتن که ما هم چیزهایی رو حس کردیم نسبت به آینده. همونطور که میدونید قبل از جنگ 12 روزه ما با 5 تا عزیز مصاحبه کردیم و هر 5 عزیز اومدن گفتن که 1 تا 2 ماه آینده یک انفجاری در تهران رخ میده. نمیتونستن فکت ها و اطلاعات بیشتری در رابطه باهاش بدن، ولی خب تا جایی که میشد ما آماده شده بودیم نسبت به جنگ، به صورتی که وقتی این اتفاق افتاد، وقتی جنگ یا همون دفاع مقدس 12 روزه برای ما اتفاق افتاد، ما نسبت بهش اونقدر سورپرایز نشدیم، شگفت زده نشدیم. حالا دوباره همون اتفاقات داره تکرار میشه و من اینجا درخواست کردم از کیسان، تحلیلگر خوب این روزای فضای مجازی که توی تلگرام کانال کیسان ابوعمره رو داره، که بیاد در رابطه با همون اتفاقاتی که داره میفته از چند تا لایه برامون تحلیلش کنه و اصلا پیشگویی کنه. ولی خب اینو در نظر داشته باشید کیسان پیشگو به معنای جنگیر یا یه همچین فاز و فضایی نیستش. کیسان بر اساس تحلیل‌ها و داده‌های فضای واقعی جامعه میاد و تحلیل‌های خودش رو ارائه میده و معمولا پیشگویی‌هاش هم درست در میاد. کیسان من بیشتر از این دیگه وقت رو نمیگیرم و بریم شروع کنیم اون چیزی که قراره برای ما اتفاق بیفته. اول خودتو معرفی کن و بعد شروع کن ببینیم که چه خبره. اعوذ بالله من نفسی بسم الله الرحمن الرحیم اللهم اجعلنا من المتمسکین به ولایت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب سلام الله و صلوات الله علیه. عرض سلام و خسته نباشید دارم خدمت شما شایان جان عزیز و تمام بینندگان و شنوندگانی که حالا قراره تا انتهای برنامه با ما همراه باشند. کیسان ابوعمره هستم، پژوهشگر حوزه مهدویت، تحلیلگر مسائل روز سیاسی دنیا و منطقه، در خدمت شما. خب کیسان، یه سری اتفاقات داره میفته. مثلا تو 2 تا کانال داری. یه دونه کانال رسمیت، کانال کیسان ابوعمره، یه دونه کانال دیگه هم داری که یه سری تحلیل‌های محرمانه رو میای اونجا قرار میدی و خب هر کسی همون کانال رو نداره. فکر می‌کنم 23 24 هزار نفر عضو اون کانال هستن. توی اون کانال یه سری صحبت‌ها انجام دادی مبنی بر موجودات غیر ارگانیکی که قراره توی زندگی ما از این به بعد دخالت داشته باشن و اصلا اه، بیان اوضاع رو تحت کنترل بگیرن. چجوریه داستان؟ یه خورده بیشتر در ارتباطش توضیح میدی؟ منظورم اجنه هستش. آره خیلی خب، پس بیا اصلا از مقدمه چینی خارج شیم، چون من اصولا از مقدمه چینی و مقدمه حرف زدم زیاد خوشم. یه راست بریم سر اصل مطلب ببینیم اصلا داستان چیه. ببین این رژیم صهیونی، این اسرائیل خب میدونه منفور میشه اگه چادر آوارگان رو بیاد با آتیش بکشونه و انسانها رو زنده زنده بسوزونه که بوی انسان حالا جزغاله شده بلند بشه، یا مثلا خون کودک ریخته بشه، یا زن باردار رو بکشه، یا حتی انسانها رو بر اثر اون قحطی که به وجود آورده باعث بشه سوء تغذیه بگیرن و جسمشون ضعیف بشه، یا دائم اون حس ترس رو القا کنه بین اون مردم. این رو این حس ترس القا کردن خیلی تاکید دارم. ببین بعد نه میذاره اینا برن، نه میذاره اینا وسیله‌ای داشته باشن که باهاش از خودشون دفاع کنن و بجنگن. بذار یه مثالی برات بزنم که کامل بدونی از الان دارم در مورد چی صحبت میکنم. مثلا زمان روم باستان خب ما ورزشگاه‌های گلادیاتورها رو داشتیم. ورزشگاه‌های گلادیاتورها چجوری بودن؟ یه ورزشگاهی بودن دور تا دور سکو بود، صدها، حالا 100,000 نفر تماشاچی میومدن بغل به بغل هم میشستن.
یک زمین خاکی اون وسط وجود داشت که چیکار میکردن؟ انسانهای اسیر یا برده ها رو می آوردن اونجا، حالا یا دستاشون رو به قل و زنجیر میبستن یا نه آزاد بودن، یا بهشون وسیله دفاعی میدادن یا وسیله دفاعی بهشون نمیدادن. چیکار میکردن؟ این اسیرا و این برده ها توسط انسانهای دیگه یا همون گلادیاتورها یا توسط حیوانات درنده، حالا مثل شیر، مثل ببر، مثل گرگ، کشته می شدن، به قتل می رسیدن. خب ببین اگه صرفا بحث کشتن این اسیرا یا برده ها بود، خب خیلی راحت میتونستن اصلا قبل رسیدن به روم اینا رو بکشن، یا حتی وقتی داخل اون ورزشگاه اومدن اینا رو خیلی راحت تیربارون میکردن و میکشتنشون. ولی نحوه به قتل رسوندن این اسیرا و برده ها توسط تماشاچیا انتخاب میشد، یا هم برای افزایش رضایت این تماشاچیا بود که می اومدن خیلی از روش های مختلفی استفاده میکردن. مثلا یا تماشاچیا میگفتن که آقا این اسیر رو مثلا ببر بخوره، اینو بنداز جلوی گرگ بخوره، اینو به اسب ببندش رو زمین کشش بده کش بخوره، یا مثلا سر اینو ببر، یا نمیدونم با تبر اونو بکش. خب این گلادیاتور بازی ها خیلی وحشیگری بود دیگه. این خبرش وقتی به مردم بقیه کشورها و ملت ها و سرزمین ها میرسید میگفتن بابا اینا خیلی وحشی هست. ولی روم به نظر مردم دنیا کار نداشت، اصلا کار نمیگرفت که نظر اونا چه. یک نمایشی، یک شوی راه انداخته بود واسه سرگرم کردن و افزایش حالا رضایتمندی اون تماشاچیایی که اومده بودن اونجا. و برای به دست آوردن این رضایت بیشتر از تماشاچیا، به مراتب هی هرچی میگذشت سطح خشونت ها و جنایت هایی که اونجا اتفاق میافتاد و لولش رو بالاتر میبرد. میگیری چی میگم؟ الان تو زمان ما ورزشگاه گلادیاتور زمانه الان نوار غزه است. خب اسرائیل میدونه، نتانیاهو میدونه اگه این کارا رو میکنه منفور میشه، ولی داره یک شوی رو راه میندازه. خب مثلا میگم اگه نوار غزه میبینیم زنده زنده داره یه زنی سوزونده میشه، زن باردار داره کشته میشه، خون کودک داره ریخته میشه، این داره برای کسب رضایت یک چیزی این کارا رو انجام میده. و یعنی اگه به کشتن ساده بود، اون مردم نوار غزه که بیدفان، اونا هیچی ندارن، اونا خیلی راحت یک رژیم خونخواری مثل صهیونیست خیلی راحت میتونه اونا رو بکشه. ولی این سطح خشونت هایی که داره اونجا اتفاق میده برای کسب رضایت است یک سری چیزها که نظر هیچ کدوم از مردم دنیا هم براش اهمیتی نه. حالا این تماشاچیا کیان؟ چیان؟ خب ببین، نتانیاهو به صورت رسمی همین چند روز پیش بود با حالا خانومش و یکی دو تا از مقامات آمریکایی رفتن به پایین زیر مسجد الاقصی. خب یه تونل هایی بود، یه حفاری هایی بود، اومده بودن، حالا یه چکشی هم گرفته بود دستش که رنگامیزی این چکش به رنگ پرچم فلسطین بود، داشت برای خودش حفاری میگفت اینجا مکان معبده. اگر یعنی اشتباه حرف از نکنم معبد. یک روز قبل از عید مثلا یهودی بودش، قبل از یک روز قبل باریکلا از باریکلا. عیدشون یه 31 شهریور بود فکر می‌کنم، با مارک روبیو خانومش آفرین. و مثلا رفتم اون شهرکای بعد به سم اون چیزی که تو اون تابلویی که نوشته بودن یه تغییری داده بودن در اون تابلو هم دوستم صحبت کنیم. آره علائم راهنمای رانندگی که زده بود به سمت مسجد الاقصی رو برداشتن، تابلو جدید گذاشتن به سمت معبد. خب یا مثلا همین کوه هرمون، این اسرائیلی‌ها اومدن اونجا رو گرفتن، الان میگن تحت هیچ شرایط ما از اونجا عقب نشینی نمی‌کنیم. میگن این داخل سوریه اونجا است درسته؟ بلنده. آفرین آفرین، اونجا ارتفاع داره، اونجا نمیدونم استراتژیک، منطقه استراتژیک خوبیه، تسلط داریم رو مناطق دیگه. ببین بذار یه مثالی بزنم. شاید تو خودت مثلا خودتو مثال میدم، تو با جناقت کلکل داری. خب ماشینت هم مثلا الان فرض میگیریم یک پراید مدل 94، تو با این کلکل داری میری ماشینتو عوض میکنی، میاری میکنیش یک ماشین مثلا پراید مدل 402.
خب به همه میگه آره آقا این ماشین من به روز شده، نو شده، بهتره، فلان اله بله. منتهای هم هدف تو از خرید این ماشین اصلا این چیزا نبود. تو میخواستی چش باجناقتو در بیاری. هدف اصلی تو کم کردن روی باجناق. حالا اینا میگن این کوه استراتژی که نمیدونم این تسلط داره، اونا به زیر اون کوه کار دارن، به داخل اون کوه کار دارن، 3 شیفت 24 ساعت دارن حفاری میکنن، باور دارن، عقیده دارن. میگن اون بعضی از دیوها و اجنه و شیاطین که توسط سلیمان نبی علیه السلام به قل و زنجیر کشیده شد داخل اینجا. هاروت و ماروتی که اون دوتا فرشته‌ای که تلسمات و جادوگری و نمیدونم برهم زدن روابط خانوادگی رو به مردم یاد میدادن، اعتقاد دارن اونجا و به قول زنجیر کشیده شدن. میگم ما میخوام اینا رو آزادسازی کنیم. یعنی میخوام اینو بگم اگه توی نوار غزه داره این جنایات رو مرتکب میشه به این روش ها، دنبال کسب رضایت از این موجودات ماورایی، از اجنه و شیاطین، چون اینا خوششون میاد. خب یک مدل از شیاطین مثلا فقط از بوی انسان جزغاله شده خوشش میاد، یکی فقط از ریختن خون بچه خوشش میاد، یکی دوست داره که جسم ها نحیف بشه، خب از این جسم نحیف شده تغذیه کنه، یکی دوست داره این حس ترس دائم برقرار باشه، از ترس این افراد خدمت درس کنم که تغذیه کنه. حالا خیلی از بزرگای ما هستن، حالا تو رسانه هاشون همین الانش هم میگن حملات جنی و شیاطینی تو این روزها، تو این چند سال اخیر به شدت زیاد شده. خب این زیاد شدن حملات شیاطینی از دو حالت بیشتر خارج نیست شاید. یا بحث آزادسازی این هاست، خب یعنی اینم سربسته بهتون بگم تو این جنایاتی که تو این 2 سال تو نوار غزه اتفاق افتاد، قفل و زنجیر خیلی هاشون باز شده، قفل و زنجیر خیلی هاشون باز شد. یکی بحث آزادسازی این هاست، یکی بحث سهولت پیدا کردن دسترسی هاشون. یعنی چی؟ یعنی آسون میتونن دسترسی پیدا کنن به انسان. حالا این دسترسی پیدا کردن 2 حالت داره دیگه، یا فیزیکی یا متافیزیک، یا جسمی یا روحی دیگه. یا از طریق روح به تسلط پیدا میکنن یا از طریق جسم به تسلط پیدا میکنن. حالا حالت روحیش که مرتبط میشه با همون ایمان و حاله‌ای که آدم دور خودش از طریق روح تولید میکنه با یک سری روش‌های خاص، یا از طریق جسم که نمادها. حالا اینا رو هرچی بریم جلوتر بیشتر به توضیح میدم. حقیقتش بعد سخنرانی حضرت آقا سال 401 بود که ایشون فرمودن که دشمنان جنی ما داریم که با هم تبادل همکاری میکنن با دشمنای انسانیمون و همکاری میکنن و به هر حال خرابکاری میکنن اینا. از بعد اون قضیه ما سعی کردم جدیتر به این موضوع بپردازم. یعنی اگه تا قبلش نگاه میکردم یه فیلم جنگیری چیزی اومده ببینم فیلم جدید چی اومده نگاه کنم برای سرگرمی، به بعد اون قضیه نگاه کردم ببینم اینا اصلا دنبال چی هن؟ هدفی پشت این فیلم ها وجود داره یا نه. و برام خیلی جالب بود، خیلی جالب بود اون فیلم های هالیوودی آمریکایی یا اروپایی یا ترکی یا عربی یا اون طبق تجربه هایی که از مردمی که حالا هموطن ما اصلا تو ایران ساکن هستن یا هر جای دنیا، اینا رو وقتی کنار هم میذاری میبینی اینا یک الگوریتم ساده و ثابت دارن، استیبل. الگوریتمی که دارن یکسان بین همشون بعضی از ویژگی ها. مثلا سوالی چیزی نداری؟ میتونی بیشتر این رو بازش کنی؟ من فکر میکنم مثلا الانم ترند دیگه فیلم کانجرینگ قسمت 4 یا مثلا فیلم ویپنز اومده در حال حاضر، خیلی ترند هم از این روزا، خیلی نگاش میکنن. جادوگری که میاد به اصطلاح شروع میکنه شکوندن اون چوب ها، اونم خیلی فضای عجیب غریبی داره. یا فیلم دابه است مال ترکیه است، فیلم سجین مال ترکیه است. این فیلم ها منظورته؟ آره این فیلم ها و انواع و اقسام فیلم های خب من اسمای اینا رو تو ذهنم نمیمونه. خب مثلا دابه‌ای که داری میگی 1 تا 5 رو نگاه کردم، خب خیلی نکاتی داشت. سجین همینطور، یا همین کانجرینگی که داری میگی و خیلی جنگیر واتیکان بود، تومباد بود مال هند بود.
یک سری ویژگی های مشترک توشون هست. خب اولین ویژگی مشترکی که تو اینا خیلی توجه منو به خودش جلب کرد بحث آینه بود. آینه. احسن. خب آفرین. آینه یک دنیای بیرون داره، یک دنیای پشتش داره، یه دنیای روی آینه، یه دنیای پشت آینه داره. من نمیدونم تو صحبت‌های قبلی گفتم یا نگفتم آینه قدی مخصوصا تو خونه نباشه، آره، اگه هست تو اتاق اواخر خواب سخن اصلا اتصال اون باشه. اواخر اون مسابقه قبلی گفتی که آینه قدی به هیچ آره. عنوان داخل خونه نداشته باشیم و اتفاقا خیلی هم مورد سوال قرار گرفته بود. ببین یه چیزی که خیلی جالبه، اگه آینه قدیم مثلا تو خونه هست خب هیچ موقع لخت جلوش نرو. من مخاطب رو خودت قرار میدم چون به بقیه کار ندارم انجام میدن یا انجام ندادن، اینا دیگه به خودش. لخت جلوی آینه نرو. اگه میری به خودت نگاه نکن، اگه به خودت نگاه میکنی تو چشای خودت زل نزن، ارتباط نگیر. خب یا مثلا عدد 786 که حالا ابجد بسم الله الرحمن الرحیمه، هم جلوی آینه باید بنویسی هم پشت آینه باید بنویسی. ببین این پشت آینه ای که دارم میگم حکم پناهگاه برای اینا رو داره. یعنی چی حکم پناهگاه داره؟ ما یک محله رو در نظر، فکر کنم اینو گفتم یک بار دیگه ولی بازم بگم، یه محله رو در نظر بگیر مثلا دو سه تا کوچه داره. خب تو این دو سه تا کوچه 10 تا گربه وجود دارن. خب که هر کدوم از اینها ادعای مالکیت دارن روی این کوچه ها. منتهای هم یک دونه گربه وجود داره که تمام گربه های دیگه وقتی اینو میبینن ازش میترسن، فرار میکنن. قدرت مطلق اون محل اونه. این سلسله مراتب قدرت کم و کم و کمتر میشه تا میرسیم به آخرین گربه که ضعیفترین گربه هست. تو این منطقه داره زندگی میکنه ولی از همه هم ضعیفتره. این که میگم پشت آینه میره قایم میشه منظور چیه؟ ببین خب توی خونه که داری زندگی میکنین شامل پدر میشه، مادر میشه و فرزندان میشه. خب اینها ایمان و درجه خودشون متفاوته دیگه. مثلا میبینید پدر درجه ایمانش 150، مادر 120، بچه 40، اون یکی دیگه. یا مثلا اصلا یکیشون خوب داره یکیشون بد داره. آره ممکنه تو یک خونه هم خوبش وجود داشته باشه هم بدش وجود داشته باشه. این نکته رو در نظر داشته باشین که ما تو این عصری که هستیم، تو این روزهایی که هستیم، تمام انسان ها بدون استثناء یا اجنه کافر و شیاطینش رو همراه دارن یا ملائک و اجنه شیعه رو همراه دارن که اجنه و ملائک، اجنه شیعه حکم محافظ داره. اون یکی اون دسته دوم آدم به هلاکت میرسونه. حالا این که به هلاکت میرسونه هرچی بریم جلوتر بیشتر برات بالش میکنه. منتهای ام وقتی میبینی تو یک خونه یک فرد با ایمان وارد میشه، اگه یک فردی وجود داره که آدم درستی هم نیست، حالا شیاطین همراهشن، و با ورود اون فرد با ایمان اینا دست به پاشون رو گم میکنن. این اجنه کافر و شیاطینی که تو خونه وجود دارن فرار میکنن یا به نوعی پناه میگیرن. یکی از اون مکانهایی که پناه میگیرن پشت آینه است. خب مسئله بعدی که تو همشون خیلی مشترک بود، یکی از مکانهای دیگه‌ای که محل اسکان و زندگی این موجوداته، خب یک مکانی با این سه تا ویژگی: تاریک، نمداره. حالا منظور از نمدار اینجوری نیست که بگی کلا آب گرفته اونجا رو، نه، یه رطوبت معمولی، و سرده، حالا خنک. خب مکانهایی که این ویژگی‌هایی داره، سرد باشه، نمدار باشه، تاریک باشه، تو خونه های ما یکی شامل انباری ها میشه، یکی شامل عمومه. حموم میشه. باریکلا. که سفارش هم شده قبل از اینکه لباست رو در بیاری یا واردش بشی بسم الله الرحمن الرحیم بگی. مسئله بعدی که میشه بهش پرداخت اینه که قبل از اینکه پاکسازی جسم باید شکل بگیره، پاکسازی اون مکان باید اتفاق بیفته. خب مکانی که دارم میگم شامل محل زندگی، حالا محل کار و اون خودرویی که باهاش حمل و نقل میشی شامل اونا میشه. ببین ما یه حال درست کردن داریم، یک سبکسازی و پاکسازی داریم. اینا با هم متفاوتن اصلا. خب برای پاکسازی و سبکسازی مکان
خب میشه اینا رو من تو اون کانال دومیه معمولا میگم، اصلا تو کانال عمومیه نمیگم که زیاد نشر بده نکنه اصلا. برای درسته. پاکسازی و سبکسازی خیالت از این بابت محیط. راحت باشه بچه که میان داخل به اصطلاح کانال ما، خب نسبت به این موضوعات یا علاقه دارند، یا اینکه میدونن آقا اینجا قراره در رابطه با این مباحث صحبت بشه، پس گاردی به اون شکل نمیگیرن که ای بابا اینا چیه داره گفته میشه، الان قرن 21 هستیم، الان عصر تکنولوژیه، الان آیفون 17 اومده، نمیدونم ایسیم اومده، نباید در رابطه با اینا صحبت بشه و اینجور حرفا که دیگه هممون بلدیم دیگه. معمولا حالا کامنت ها یه سری اصلا مینویسن ها. ولی خب خیالت از این بابت راحت باشه که بچه‌ها خودمونی هن اینجا اکثرا. نه اصلا بحثم اون چیزا نیست، این چیزایی که میگم این جایزه بچهای اون ور بود، الان دارم اونش میکنم. وگرنه اونایی که انکار میکنن یا باور ندارن اون اصلا زندگی خودشونه، به ما ربطی نداره، ما هم و زیاد برامون مهم نیست و که به چی هر حال کار ما میکنن. وظیفمون اینه که ببین برای نشرش بدیم دیگه، ما تا جایی که میتونیم نشرش آره بدیم، حالا هر کسی که تونست میپذیرتش و هر کسی که نتونست انشالله میره دوراشو میزنه و بعد اون هم میاد و شروع میکنه حالا با یک آفرین، نوع اصلا بحث دیگه ما نگاه همینه، کردن. بحث ما اینه که آره بحث ما اینه که در موردش صحبت کرده باشیم که روز قیامت کسی یقه ما رو نگیره بگی چرا دقیقا ما میدونستی و وظیفمون نگفتی. انجام حالا بدیم اینکه دقیقا. اینا گوش میدن یا نمیدن دیگه با خوش. برای بحث سبکسازی و پاکسازی یکی از کارهایی که میشه انجام داد اینه که یک بار سوره یاسین، 3 مرتبه سوره توحید و 100 مرتبه یا الله گفته بشه. حالا صرفا یا خودت میتونی بخونی یا میتونی صوتش رو پخش کنی، فرقی نداره، ولی وقتی این کار رو انجام میدی تمام درهای داخلی خونه باز باشه، در اتاقها، در سرویس، به جز در دستشویی. خب به جز در دستشویی بقیه جاها باز باشه که صدا به همه جا برسه. و حالا شب جمعه 7 مرتبه سوره تکویر، یا من خودم یه روز در میون سوره جن رو پخش میکنم تو فضای خونم، میذارم پخش بشه قشنگ. این برای سبکسازی و پاکسازیه. یعنی این کار شما وقتی به مدت 1 ماه 40 شبانه روز انجام میدین اصلا متوجه میشین خلق و خوها عوض میشه. حتی دیدی بعضی جاها میری میگی بابا هوای اینجا سنگینه، هواش داره خفم میکنه. این پاکسازی باعث میشه که از اون حالت سنگینی در بیاد خونه. و باز بحث حاله که با این فرق میکنه، حالا اون سپر دفاعیه که به وجود میاد پیرامون خونه و مانع میشد نفوذ این موجودات بد به داخل خانه. اونم به این صورتی که فکر میکنم توضیح دادم دیگه، 40 مرتبه آیت الکرسی، فقط آیه اول رو باید رو به قبله با وضو بخونی، بعد که تموم شد یه ظرف آب جلوت باشه، حالا بدمی توی اون ظرف ها کنی و بعد حالا اسپرش کنی به تمام دیوارای ورودی و خروجی خونه، کف، سقف. دیگه 6 بعدی باید بزنی الا سرویس بهداشتی. حالا لزوما هم به معنی نیست که سقف و کامل خیسش کنی، نه، اول و آخر سقف رو 2 تا پیس بزنی، وسطش رو 2 تا پیس بزنی، هم آب بشینه روش کافیه. حالا لازم بعضیا نیست که میان کامل. میپرسن که حتما اسپره بشه، نه واقعا همین که دستت هم مثلا با بکنی دست داخلش، قطن این آره صورت هم زیاد. بپاشی اوکیه. آره زیاد سختش نکن. بله. بعد مسئله جالب دیگه ای که برام بود، ببین انسانی که تسخیر میشه یا به مرحله تسخیر شدن نزدیک میشه، خلق و خوش خیلی پرخاشگر و متشنج و عبوس میشه. یعنی از میگه تو خونه ای که سر هر کوچکترین چیزی شدیدترین دعواها اتفاق میفته، دلالت بر این داره که آقا اونا اون بداش الان هستن اونجا، شما رو تحت تاثیر قرار دادن. و اینکه اجنه کافر از ترس تغذیه میکنن، شیاطین از ترس تغذیه میکنن، از روح تغذیه میکنن، اصلا ترس رو به وجود میارن که به روح برسن. خب برای همین حالت منظورت توهم از به روح، به وجود اینجا میارن. اینجا رو یه ذره بازش کنیم، منظورت از روح آیا همون معنویات ما هستش یا همون حاله‌ای هستش که ما داریم، یا نه منظورت چون روح تعریف داره دیگه، مثلا تقسیم میشه به بدن مثالی و بدنهای انشایی، و حالا اون جسم ملکوتی که ما داریم، حالا اون 4 تا عالمی که هستن، و روح چون واسه خودش یه تعریفی داره از لحاظ علمی، علم دینی منظورمه.
حالا میخوام ببینم اینجا منظورت از تغذیه اجنه از روح ما، منظورت همون تغذیه اجنه از معنویت ما هستش یا چیز دیگه ای؟ اینو یه ذره بیشتر توضیحش بده، بازش کن. خب پس بذار در قالب یک مثال برای توضیح بدم که آفرین. قابل درک باشه. خب، یک بازی من دیده بودم، خب طرف روش عدد درجهش رو زده بود، عدد 11 رو مثلا زده بود. خب بعد این میرفت با یه آدمی میجنگید که مثلا از 11 کمتر، مثلا شماره 6 بود، اینو اذیتش میکشتش، بعد اون شیشه نابود نمیشد، شیشه به خودش اضافه میشد. خب این شیشه به خودش اضافه شد و باز همینجور میرفت میجنگید تا قدرت خودش رو اضافه کنه. ببین شما، هر انسان یک درجه ای داره، یا 0 تا 100 خوبه یا 0 تا 100 بدی مطلق. هر درجه ای که انسان داشته باشه، وقتی میگم از روح تغذیه میکنه منظورم این درجه است. ببین در وهله اول مثلا خودم مثال بزنم، خب من درجم از 0 تا 100 خوبی مثلا 10. خب در مرحله اول این جنی که میخواد بیاد از من تغذیه کنه، با ایجاد ترس تو وجود من، حالا این ترس میتونه توهم ایجاد کنه، میتونه نمیدونم در قالب سیاهی جابجا بشه، اجسامو تکون بده. میبینی طرف کارتشو گم میکنه 2 ماه 3 ماه، بعد 3 ماه میبینه یک جای دم دست بوده. خب یا انگشترشو گم میکنه، میبینه انگشترش بعد 3 ماه نمیدونم تو اتاقها فلان جا بوده، پیداش میکنه. این یه حالت ترس داره به وجود میاره برای انسان، خب که این درجه رو به مراتب پایین و پایین تر بیاره. وقتی این درجه که من 10 دارم برسه به 5، برسه به 4، بتونه با ترس به اینجا برسونه، بعد دیگه اگه درجه خودش تو منفیا بیشتر بشه، زورش به چربه، دیگه راحت میتونه از روح من تغذیه کنه. و وقتی تسلط بتونه پیدا کنه به روح من، دسترسی به جسم براش آسون میشه. یعنی اصلا کار سختی براش نیست که بخواد جسم رو کنترل کنه. و وقتی کنترل این جسم میفته دستش، خب دیگه طرف رو راحت میتونه هر بلایی که دلش میخواد سرش بیاره دیگه. و حالا تو کانال من همیشه میگم آقا روحتون رو سعی کنین قوی کنین با نماز سر وقت، با اون کارهایی که حالا تو کانال گفتم انجام بدن و اون حاله دائم براتون برقرار باشه. چرا؟ چون اینا تو آخر زمان جسم پیدا میکنن. خب اینا تسخیر میکنن مردمو و به هلاکت میرسن. شما در نظر بگید یه فیلمی داره میبینی یه نفر توش تسخیر شده، حالا اون یه نفر وقتی جسمش هم به تسخیر در میاد، مراحلش چجوری؟ اول میترسه، تو خونه دقت کنیم اجسام جابجا میشن، یه حالت توهم براش به وجود میاره. بعد میاد ارتباط کلامی باهاش میگیره، یعنی باهاش حرف میزنه، خودش رو نشون میده و در نهایت جسم اونو در اختیار خودش میگیره که حالا اون طرف وقتی جسمش تسخیر شد، حالا یه سرشو میزنه به دیوار یا پنجره خودش رو میندازه بیرون یا خودش رو با چاقو و تیکه پاره میکنه. میبینی کنترل دست خودش نیست. اینا تو فیلم میبینی یک نفره، تو آخر زمان میبینی هر تعداد آدمی که بتونن تسخیر کنن تسخیر میکنن، چون اینا میدونن که تو آخر زمان یک نبرد خیر و شر در پیش داریم که اینو حالا بذار یکم جلوتر بریم کامل مفصل برات توضیح میدم. عالیه. خب اینجا رو یه استوب میزنیم، یه پرانتز باز کنیم. داستان این به اصطلاح اون شهر زیرزمینی که اینا اومدن افتتاحش کردن، منظورم خود شخص نتانیاهو هستش که اومد توی حرکت رسمی یه مقام رسمی رو دعوت کرد و شروع کرد حالا با اون چکشایی که حالت پرچم فلسطین هم داشتن به اون صخره‌ها ضربه داشتن میزدن و داشتن یه چیزی رو افتتاح میکردن. میخوام ببینم که داستان چیه؟ آیا برمیگرده به همون ساخت معبد سوم؟ داستان گوساله به کجا رسید؟ اینا یه گوساله‌ای رو می‌خواستن رو کنن، یه گوساله قرمز رنگی بودش، می‌خواستن سر ببرن. اون داستان به کجا رسید؟ و اصلا این پروتکلشون به چه صورته؟ A B C D قرار اینا چی کارها انجام بدن و بعد از کدوم کارشونه که اجنه مادی میشن؟ همه اینا رو می‌خوایم بگیم، بعد آخرش یه ذره در رابطه با جنگ ایران، جنگ احتمالی آینده ایران و اسرائیل هم صحبت بکنیم.
برای اینکه به داستان معبد و این مادی کردنشون برسیم، بذار این ادامه حرفامو بزنم تا به اونجا ختمش کنم. ببین اینا وقتی یک نفر رو، این اجنه و شیاطین وقتی یک نفر رو تسخیر میکنن، خب زورشون زیاد میشه دیگه. توضیح دادم، گفتم اینا انرژی و جون و رتبه و درجه اونو برای خودش میگیرن. و مثلا میگم خب ببین اینا حتما آدما شنیدن این موضوعی که میخوام بگم. طرف میره دعا میگیره برای یه خانواده، میگه آقا این خانواده کلا از هم بپاشه، از هم متلاشی بشه. خب این جنی که میاد سمت این خانواده، خب نگاه میکنه از ضعیف ترین درجه‌ای که اهالی اون خانواده داره شروع میکنه به فتح کردن. میبینیم مثلا درجه خودش 20 بده، ولی بابای اون خانواده 150. این تا بخواد از زورش به اون 150 نمیرسه که چیکار میکنه؟ میاد میگرده ببینه از بچه ها خانوم یا زورش به کدوم ها میتونه بچربه، با این حالا القای ترس، تغذیه از روح و اینا. برای همینی که میبینی مثلا میگم یکی برای یه نفر 20 سال پیش، 15 سال پیش اومده دعا گرفته، ولی الانه که این دعای خودشو داره نشون میده. این بد بیاری ها، طرف میگه آقا من قفل شدم، بد دارم میاد. این پروسه 20 سال مثلا ممکنه طول کشیده باشه تا بتونه بچه اول و بچه دوم و بچه سوم و خانوم خونه رو، خود اون آقا رو به تسلط خودش در بیاره، و وقتی تسلط خودش در آورد بتونه اون خرابکاریاشو براشون انجام بده. حالا این مسئله ترسی که دارم میگم برای مردم غزه علل خصوص، خب این موجودات دارن از طریق اون انرژی میگیرن، از طریق این ترسی که حاکمه بر مردم غزه، از طریق این جنازه هایی که دارن سوخته زنده زنده سوخته میشن، یا خون بچه‌ای که دارن، اینا دارن خودشونو انرژی میگیرن دیگه، دریافت میکنن، خودشون دارن قوی میکنن. بعد از یک جایی به بعد میبینن دیگه این کارا، این اتفاقات حول محور مردم غزه اینا رو ارضا نمیکنه. یعنی ارضا نمیکنه که اصلا کافی نمیبینن اینا رو. برای همین چیکار میکنن؟ میان اون انسانهایی که تحت امر خودشون هستن، چجوری بهت بگم، اینا رو مجبور میکنن به اینکه این حس ترسی که الان بین مردم غزه هست، این گرسنگی که هست، این جنایاتی که فقط تو حول محور غزه هست، این تو سراسر دنیا پخش بشه. یعنی تصور کن یه جنگ جهانی اتفاق بیفته، یه جنگ هسته‌ای اتفاق بیفته، کل کشورها با هم درگیر بشن، موشک بزنن تو سر و کله هم، قحطی به وجود بیاد. این اتفاقاتی که الان توی نوار غزه هست برای تمام مردم جهان اتفاق بیفته. روح و انرژی کل مردم جهان تغذیه بشن و خودشونو آماده کنن، چون اینا اول صحبتامون گفتم اینا میدونن نبرد خیر و شری در پیشه. همونطور که این اجنه کافر و شیاطین قراره به جنگ بیان، ملائکه و اجنه شیعه قراره به جنگ و تقابل بیان. پس اینا دارن، همینطور که مثلا اسرائیل تا قبل از حمله به ایران داشت خودش رو آماده میکرد، یا همین الانش هی داره خودش رو آماده میکنه، این موجودات ماورایی هم الان دارن به این طریق خودشون رو آماده میکنن. و اگه اخبار رو شما در نظر داشته باشین، پیگیر اخبار این روزهای جهان باشین، میبینید ترامپ میگه ما قراره کارهایی در سطح جهان بکنیم، روسیه قراره نمیدونم فلان چیزو ببینه، قضیه تایوان اینجوری، ونزوئلا اینجوری. جنگی که تو اروپا داره شکل میگیره، پهپادهای روسیه داره مثلا نقض میکنه حریم هوایی ناتو رو، و ناتو باز هی داره عکس العمل نشون میده. می‌بینی این جنگی که داره اتفاق میفته حکم اون همون ماشینیه که میخواستی با جناقتو بسوزونی. اینا دارن یه سری دلایلی براش میارن، ولی هدف اصلی اینی که اجنه و شیاطین رو بهشون برسن و بهشون انرژی بدن. جالبه که همه اینا رو هم زمانی گفت که داخل این اکتبر اتفاق قرار بیفته. یعنی الان 1 اکتبر دیگه، یعنی امشب ساعت 24 که بگذره میشه 1 اکتبر. تمام این اتفاقات رو گفتش که تو همین اکتبر و فکر می‌کنم نوامبر، همچین چیزی الان تو ذهنم هستش، تو اخباری که داشتم میخوندم تو این چند روز، ترامپ هر هی داشت اینا رو اتفاقی، تکرار میکرد. آره، درسته. هر اتفاقی که بخواد برای ایران، برای منطقه، برای جهان بخواد بیفته، تو همین 50 55 روز آینده است.
اینا دارن اجنه و شیاطین رو از نظر انرژی تأمین و تقویت میکنن. الان نوار غزه براشون کافی نیست، نیاز دارن کل جهان درگیر بشه. به 100% آمادگی که رسیدن، بحث رونمایی فقط شکل بگیره. الان اون گوساله سرخمویی که فرمودی، این خب خبرش خیلی ریز پخش شد که آقا اینا اومدن قربانیش کردن. آه. نه اومدن قربانی کردن، تموم شد، ذبحش کردن، سوزوندنش، خاکسترش هم برداشتن بردن. معبد حالا داستانش چیه؟ معبد سلیمانی که اینا دارن میگن میخوان افتتاحش کنیم، داستانش چیه؟ اینا اعتقادشون بر اینه، میگن آقا اون دوتا تو صحبت‌های قبلی هم گفتم دیگه، گفتم این دوتا ستون باز و جاشینی که وجود داره از طریق این یک سری وردها خونده میشه که زمانی که اینا به حداکثر آمادگی رسیدن، هنوز وقتش نرسیده، رسیدگی میشه و اینو وردها رو وقتی بخونن اینا دیگه جسم پیدا میکنن و آماده جنگیدن میشن. درست همون زمانی که ملائکه و اجنه شیعه هم اذن بهشون داده میشه برای ورود و دخالت توی این جنگ. خب در رابطه با این 60 روز در رابطه با این 60 روز قرار شد که برسیم به این 60 روز که داستان چی هستن. پسر سید حسن اومد یه سری صحبت‌ها کرد. حالا خواب که ملاک نیست، ولی خب هی این توی اخبار در رابطه با 60 روز عجیب داره صحبت میشه. میخوام ببینم که این داستان این 60 روز چیه به نظرت؟ چه اتفاقی قراره بیفته که فکر میکنم اون کانتش هم اون کنتورش هم از ساعت 24 امشب که امروز چندمه؟ امروز هفتمه؟ امروز 30 فکر سپتامبره. کنم آره. میشه 8 مهر. 8 مهر امروز. هشتمه. آره. یعنی ساعت 24 کنتور میزنه 9 مهر و قراره یه 60 روز عجیب غریبی رو ما تجربه کنیم. آیا مادی شدن اجنه تو همین 60 روز قراره اتفاق بیفته؟ بر اساس تحلیلات دارم میگم، این اتفاقاتی که کیسان داره میگه تحلیل خبر نیست، دیتا نیستش، بر اساس یک سری حقایق آشکاره. تحلیلگره دیگه، کارش تحلیله، اومده کنار هم گذاشته طبقه بندی و به صورت ذوابعاد یک مربع رو نیومده مربع ببینه، اومده ازش فاصله گرفته، ذوابعاد داره مکعب مربع میبینتش. بر اساس تحلیلی که کیسان داره و تا الان هم تحلیلای خوبی داشته، انصافا این ضریب خطاش خیلی کم بود، من فکر کنم در حد 20% بوده، این عالی بوده تا الان. آه، تحلیلش برای 60 روز آینده چی هستش؟ یعنی ما باید برای چی آماده بشیم؟ دقیقا ما باید چی کار کنیم الان؟ اگه دنبال جواب سوال این که مادی شدن اینا که اتفاق میفته، ببین اینا اگه مادی شدنشون هم بخواد اتفاق بیفته بعد این جنگ است. خب چرا میگم بعد این جنگ است؟ این جنگ جهانی وقتی اتفاق بیفته، اولا اینا به هدف اولیه‌شون رسیدن، یعنی اون ترس رو، اون قحطی رو القا کردن بین تمام مردم جهان و اون اجنه و شیاطین تغذیهشون رو انجام دادن و آمادگی 100% رو پیدا میکنن با همین شروع شدن جنگ. منتهای امر چرا اینا مادی میشن؟ اینا این جبهه باطل، این جبهه کفر توی این جنگ به مرحله شکست میرسن. یعنی اینجوری نیست که بگی آمریکا و اروپا قراره بر چین یا روسیه یا کره شمالی فائق بشن، پیروز بشن. اینا به مرحله شکست میرسن و وقتی به اون مرحله رسیدن برگ نهاییشون رو میکنن. برگ نهاییشون چیه؟ اینکه اجنه و شیاطین بفرستن جلو، مردم تسخیر بشن، یک بیماری هاری یا حالا هم نوخاری همهگیر بشه بین چه نوع مردمی؟ اونهایی که تحت تأثیر این اجنه و شیاطین قرار گرفتن، یعنی اون مؤمنین آخر و زمانی که تو روایات هم ما داریم در امانن، چه از حملات اجنه و شیاطین و چه از اون بیماری که قراره همهگیر بشه. چرا؟ چون اینا تماما شامل اون افرادی میشه که تحت تأثیر قرار میگیرن، حالا یا حاله ندارن، ایمان ندارن و امثال این مدل حالت ها. اما اینکه در خصوص این 60 روز میخواد چه اتفاقی بیفته، از منطقه بخوام شروع کنم، ما تو ایران
بیشتر درگیر یه فتنه داخلی قراره بشیم. یعنی به شخصه دیگه زیاد نگران جنگ با رژیم صهیونی نیستم، هرچند که حالا قبل این جنگ 12 روزه از 10 ماه قبلش میگفتم آقا یک جنگ 7 الی 10 روزه داره، بچهای امنیتی، بچهای نظامی حواستون جمع باشه، آی مردم مراقب باشین، ما همچین چیزی رو خیلی براش صحبت ها میکردم. خب ولی بعد این الان دارم میگم من نگران جنگ دومیه با رژیم صهیونی نیستم. اون چیزی که حائز اهمیته و باید روش متمرکز بشیم بحث این فتنه داخلی است. خب اگه این فتنه داخلی شکل بگیره مسلحانه شکل میگیره، یعنی اصلا شک نکنید مسلحانه شکل میگیره و وقتی این فتنه بخواد شکل بگیره ما از دو جبهه جنگ زمینی خواهیم داشت، یکی جنوب شرق، یکی غرب و شمال غربه. خب اونم مثلا شمال غرب همین الهام علیوف آذربایجان، خب این که ارتش خودش قرار نیست که بیاد کاری بکنه. اون نیروهای تروریستی که حالا از داعش داره، از تحریر الشام، از سوریه گرفته و 50,000 تا تروریستی که از پاکستان اومده اونجا مستقر شده، یا غرب کشور مثلا اون عناصر کومله‌ای که وجود داره، خب از نظر جنگی بیشتر نگران عراقم تا ایران. خب چون ما به نظرم قانون و محور اصلی جنگ آتی ما تو عراقه. خب تو خیلی مگه بخواد شرایط پیچیده بشه که ما تو ایران با اسرائیل و آمریکا بجنگیم، خیلی باید بد بیاریم که دوباره اینجا بجنگیم. به نظر من محور اصلی تقابل ما تو عراقه، بیشتر باید نگران عراق باشیم تا ایران. چرا اینم باز میکنی؟ شاید یه سری براشون سوال باشه که چرا باید ما نگران عراق باشیم؟ اینم یه ذره بیشتر بازش کن. اه، یک سری دلایل داره که نمیتونم بگم اصلا. خب اصلا نمیگم. خب ولی شما دقت کن همین اخباری که سخنرانی هایی که داره نتانیاهو انجام میده، داره آمریکا انجام میده، اینا میگن آقا ما هدف بعدیمون عراقه، ما میان گروه های مقاومت تو عراق ما میزنیم. خودشون دارن اعتراف میکنن که میخوان بیان سمت عراق. خب ولی اگه این تقابل ما تو عراق شکل گرفت بدون ظهور خیلی نزدیکه. یعنی ما ببینید اون روایات آخرالزمانی که من قصد تطبیق اصلا ندارم، فقط به چشم احتمال دارم نگاه میکنم بهش. خب سفیانی وقتی میاد اون مناطق پنجگانه شاماتو که گرفت، بعدش چشم طمع پیدا میکنه به سمت عراق، بعد عراق به سمت عربستان. حالا این طرح صلح ابراهیمی که ترامپ داره ازش صحبت میکنه شما نگاه کنین اصلا قشنگ همون مناطقیه که تو روایات ما بهش برامون ائمه یادگار گذاشتن و فرمودن که آقا این نقشه فتح سفیانی بشد. ببین 1000 سال پیش وقتی میگفتن یه جا رو میخوایم فتح کنیم چجوری بود؟ میرفتن لشکرکشی سربازا میکردن میرفتن کل لشکرکشی میکردن، میگرفتن، نقاط مشخص میشد. بارکلا. الان اینجوری نیستش. خب جنگا مدرن شده و اصلا نیاز نیست تو بری فتح سرزمینی، بری اونجا رو فتح آه کنی. کافیه فقط رهبر اون کشور مثلا لحاظ باریکلا. فکری پیرو تو الان باشه. الان مصر داره لشکرکشی میکنه سمت اسرائیل، نه به این دلیل که از مردم غزه دفاع کنه، میگه آقا من مسئول مردم مصر خودمم، به من احسن. ربطی نداره، من اومدم اینجا که اینا نیان سمت مردم غزه خب ببین این یعنی الان کنترل این علنا دست کیه؟ دست خودشونه دیگه. یا مثلا رئیس جمهور نخست وزیر لبنان، یا مثلا جولانی توی سوریه، اینا نگاه کن، اردن ملک عبدالله. خب اینا اصلا کلیدش کنترلش دست خودشون نیست که، اینا اصلا استقلال و اختیاری که از خودشون ندارن که. بعد ببینید شما این طرح صلحی که الان برای نوار غزه همین یکی دو روز پیش ترامپ، فکر کنم دیشب یا پریشب بود، ترامپ اومد در موردش صحبت کرد، بعد میگفت که الان حماس باید بیاد در موردش نظر بده، اگه قبول کرد که کرد، اگه نکرد که وای به حالش. خب خیلی از این کشورها هم دارن میگن که کشورهای عربی میگن باری کلا به ترامپ، احسنت به ترامپ. خب ببین این الان از نظر خودش مشکل غزه رو داره، مشکل فلسطین رو داره حل میکنه دیگه. میگه آقا این اسرائیل هست، اینم فلسطین، این مشکل اسرائیل و فلسطین رو داره یک بار برای همیشه به قول خودش حل میکنه. کشورهای عربی هم اومدن
تحسینش میکنن اصلا. خب این آدم فکرش میره سمت چی؟ میگه آقا یه روزی ما، آخه میدونی چرا؟ چون هم جبهه ما، مثلا مایی که دارم میگم ایران و مقاومت و یمن و ایناست دیگه، هم ما ادعا داریم که ما میخوام مشکل فلسطین رو حل کنیم، قدس رو میخوام آزاد کنیم، این مشکل یک بار برای همیشه، هم الان ترامپ داره این ادعا رو میکنه که منم ببین منم دارم مشکل فلسطین رو دارم براتون حل میکنم ها. میدونی دارم به چی فکر میکنم؟ یک روز ببینیم بعد از اون صبح یک صیحه زده میشه میگه آقا حق با این ایران و مقاومته، همون روز عصرش یه صیحه زده میشه میگه نه بابا حق با این ترامپه. خب خیلی حوادث میبینی، حوادث خیلی عجیب غریبه، این نگاه میکنی واقعا آدم لذت میبره که تو این بازه زمانی الان تو اوج جوونیش، حالا ما تو اوج جوونی بودیم، به اونایی که حالا سنای بالاتر مسن‌تر هستن بر نخوره یا اونایی که کوچیک‌ترن، نه اصلا ما افتخار میکنیم که تو این بازه الان هستیم و این اتفاقاتی که خب قراره رخ بده کیسان رو یه سوال داریم. بپرسم ازت در رابطه با سیحه. خب یه ذره بازش کنیم، تخصصیش کنیم، مثلا یه سرش جدل کنیم. خب ببین، تو ما مکالمه زیاد با هم دیگه داشتیم دیگه، تو خصوصی خیلی با هم دیگه صحبت کردیم، تو بله. خیلی منتظر سیحه هستی. خب اه، خیلی نزدیک می‌بینیش. خیلی جا هم گفتی، یعنی اصلا اومدی اعلام کردی آقا مواظب باشین، هر شب که داریم میخوابیم امکانش از سیحه زده بشه. ببین ذهن من اومده از کجا گرفته مطالب رو؟ از زمان مدرسه کلاس اول دوم سوم کتابای دینی بودن و اومدن در رابطه با سیحه و اون سور اسرافیل تقریبا یک دیتا دادن. خب و اون چی بوده؟ بله. سور اسرافیل به این صورت بوده که آقا یه سوری میاد دمیده میشه توسط فرشته‌ای به اسم حضرت اسرافیل و حالا اون اتفاقاتی که داخل قیامت میفته. ببین ذهن اکثر افرادی که هم نسلی من هستن، یعنی دهه 60 دهه 70، خب وقتی میگن سیحه آسمانی سریعا ذهنمون میره روی یک شیپوری که قراره مثلا دمیده بشه و اه، اون سیحه آسمانی و معجزه‌وار و این سیحه آسمانی که میگن دقیقاً چی هستش و چجوری بدلش زده میشه اگر معجزه هستش، چجوری بدلش زده میشه. اینو یه خورده بیشتر بازش کن تا ما آماده باشیم برای این موضوع. ببین من خودم هم حقیقت اونقدی در موردش نتونستم هنوز چیزی در بیارم، خب ولی اون چیزی که ازش میدونم قرار نیست اون صدایی که زنده پخش میشه کل مردم جهان بشنونش. قراره تو یک منطقه‌ای، من خدا فکر میکنم تو همین منطقه خودمونه، خب تو همین منطقه غرب آسیاست، این صدا شنیده بشه و بعد از اون تو اخباره که وایرال بشه و هر کسی به زبون خودش این نطق رو بشنوه. و اینکه حالا ببین یه سری فیلم ها پخش شده الان توی قدیمی هم هست، حالا جدید هم هست، تو کانادا، تو بخش شمالی آمریکا یه صداهای شیپور طوری پخش میشه. نمیدونم این قرار شبیه اون باشه یا نه، ولی نمیدونم به خدا، این هر آدم از گفتن نمیدونم نباید شرم کنه در مورد این موضوع، واقعا نمیدونم، ولی نمیشه آقا، این واقعا چیزی که خیلی سخته نسبت به این موضوع، چون خب فکت هایی که داده شده بر اساس روایات هستش. روایات هم اومدن فقط گفتن سیحه، نگفتن چه جوری قرار دمیده بشه، اصلا قرار نطق باشه، قرار صدا باشه، قرار آوا باشه، قرار موسیقی باشه. هیچ اطلاعات بیشتری ما نداریم، فقط میدونیم که قراره یک چیزی توسط یک ابزاری به گوش ما برسه و ما رو متحیر کنه و به قول کیسان این میره و وایرال میشه و هر کسی هم به زبان خودش متوجه اون اهمیت اون موضوع میشه و میگه حالا تا غروبش هم دقیقاً بدلش زده میشه. یعنی اون جریان مقابل میاد میگه که نه آقا کذبه و حالا نمیدونم به چه صورت. رسانه رو که بلدن، یه رسانه رو کاملا بلدن. یه آره. سریالی هم هست من دارم نگاه میکنم به اسم The Boys. البته این درجه سنیش آره منفی 17 سال، تنهایی جنسیش عجیب غریب زیاده، ولی خب موضوع سریال موضوع خیلی جالبیه. یعنی من پیشنهاد میکنم حتما به صورت تنهایی
به تنهایی سریال The Boys یا پسران رو ببینید. کاملا نقد جریان رسانه و سلبریتی و جریان سیاستمداران آمریکاییه. یه سریالیه که خیلی هنرمندانه اومده درست شده. من واقعا کیف میکنم وقتی این رو میبینم. اینکه قشنگ نشون میده مردم چجوری مسخ رسانه میشن و میپرستن سلبریتی ها رو، در هر حوزه‌ای میپرستن واقعا. ببینید، حتما دبویز رو ببینید. حالا این رو بس به نتیجه ای نتونستیم برسیم و کاملا منطقی هستش که ما نتونیم به نتیجه برسیم، ولی خب خوب شد که این حرف یک بار گفته شد. بریم سراغ موضوع بعدی. آقا اه، نکته هستش که مونده باشه در رابطه با چیزی که داشتی میگفتی؟ ببین یه چیزی میخواستم اضافه کنم به بگو. حرفام. خب ببین بازم میگم قصد تطبیق ندارم، اصلا قصد تطبیق آقا ما ندارم. تطبیق نمیدیم. و ما به هیچ عنوان آره تطبیق به نمیدیم. عنوان یک به عنوان یک منتظری که سفارش شده توسط مسئولین دائم منتظر ظهور باش، به عنوان همچین منتظری دارم میگم. ما تو روایات داریم وقتی که سفیانی و یمانی و خراسانی حالا خروج و قیام میکنن، مثل اسبهای مسابقه در جهت رسیدن به حضرت حجت ابن الحسن ارواحنا الله الفدا در حال رقابتن. حالا سفیانی میخواد به آقا دسترسی پیدا کنه، آقا رو به شهادت برسونه. یمانی و خراسانی حرکت میکنن برای به رسیدن به آقا به یاری رسوندن. من اینجوری تحلیل میکنم که وقتی که اینا به عراق میخوان لشکر بکشن، خبر بهشون میرسه یه جوری، حالا نمیدونم چجوری، ولی وقتی که اینا خروج میکنن و همچون اسب مسابقه در رقابتن بر رسیدن، یعنی میدونن دیگه آقا کجاست که دارن میان سمتش. خب این تقابله تو عراقه. این خبر میتونه اینجوری باشه که خبر برسه آقا حضرت حجت بن الحسن الان تو عراقن، اینا میان تو عراق. بعد از تو عراق خبر میرسه آقا تو مدینه است، لشکرکشی میکنه به شمال عربستان میره مدینه. بعد از مدینه خبر میرسه آقا مکه است. تو مسیر تعقیبی که آقا رو داره میکنه بین مکه و مدینه خصم پیدا شکل میگیره و حالا زنفون. این اتفاق میام انشاءالله که همین باشه. ما قصد تطبیق نداریم، ولی انشاءالله که مثلا این حمله ای که به عراق میخواد بشه اینجوری تعبیر بشه. یا مثلا همین بحث فتنه اکبری که تو ایران شکل میگیره، یه عده میگن آقا حکومت رو بدیم دست امام زمان، یه عده میگن حکومت رو ندیم دست امام زمان. الان تو کشور ما 99% مردم بی دست میگن آقا حکومت رو بدیم دست امام زمان. یعنی اگه بخواد این دو دستگی که تو فتنه اکبر تو روایات ذکر شده به این حالت باشه، به این ساده ترین مورد باشه، اصلا فتنه اکبر شکل نمیگیره. ولی این دو دستگیه که حکومت رو بدیم دست امام زمان یا ندیم دست امام زمان، به یه حالت دیگه داره شکل میگیره. اون حالت مذاکره است. خب موافقان مذاکره، مخالفان مذاکره. اونی که موافق مذاکره است میگه بریم با آمریکا مذاکره کنیم، میگه آقا بریم بهش امتیاز بدیم که تو صلح باشیم دیگه، اصلا خطر جنگ مثلا سرمون کم بشه. ولی در جریان نیست که الان بعد جنگ 12 روزه هم حضرت آقا فرمودن، گفتن الان دیگه آمریکا به هسته‌ای یا موشکی اینا کار نداره، اون فقط دنبال تسلیم شدن توئه. وقتی آمریکا داره میگه شرط مذاکرم با تسلیم محضته، یعنی اینکه آقا باید قید این که راه کربلا از قدس میگذره، راه قدس از کربلا میگذره، با قید اینو بزنی. اینکه امام زمانی میاد تو میخوای بهش کمک کنی، با قید اینو بزنی. اینکه تو میخوای براش بجنگی، با قید اینو بزنی. مذاکره با آمریکا به این صورت حالتی این میشه که پرچمو بدیم یا ندیم. اگه بخوایم زیر بار تسلیم آمریکا بریم، یعنی باید کلا حکومت دیگه دست امام زمان نیفته دیگه. ولی اگه ما ببینیم آقا ما مذاکره نمی‌کنیم، ما با سر جنگ داریم، ما اصلا میخوام این کشور، این منطقه، این جهان رو دو دستی تقدیم خود حضرت کنیم، این یعنی مذاکره کردن این دو دستگیه رو از طریق این به وجود میاره. این مسائلی بود که میخواستم بگم، انشالله که همینجوری پیش بره. حالا نه اینکه فتنه بخواد بیفته و اینا، منظورم میگه این اتفاقات همینقدر نزدیک باشه، اتفاقات زمان ظهور انشالله همینقدر نزدیک باشه. و یه مسئله دیگه در مورد پسر سید حسن داشتی صحبت میکردی. ببین من به خواب اون آقا اصلا کار ندارم. خب که چی گفت،
من ملاک برام حضرت آقاست. حضرت آقا برج 11 پارسال فرمودن زنده شدن مرده یه امر محاله، ولی اگه خدا اراده کنه مرده زنده میشه. همین برای من یه خط بود، یک مسیر بود که بگه آقا بحث رجعت نزدیکه. یا مثلا مرداد ماه سال 402 بود، حضرت آقا فرمودن الان وقت خستگی نیست، چند قدم بیشتر تا قله نمونده، تا فتح کردنش نمونده. خب ببین این چند قدم تا فتح قله بیشتر باقی نمونده یعنی چی؟ یعنی چند تا مرحله دیگه بگذرونی به قله رسیدی دیگه. حالا شرایط مرداد سال 402 چی بود؟ 2 ماه قبل طوفان الاقصی بود، سوریه دست ما بود، یه کسی مثل ترامپ نیومده بود ادعا کنه که اسرائیل بزرگ رو میخوام درست کنم، نمیدونم لشکرکشی به عراق، اینا نبود. خیلی اتفاقا رخ داد بعد سال 402. تو این 2 سال خیلی اتفاقات رخ داد که به نظرم این همون قدم‌های آخریه که حضرت آقا فرمودن تا ظهور مونده و ما اینا رو تقریبا دیگه طی کردیم دیگه، 1-2 قدم آخر مونده. ببین میخوایم جمع‌بندی برسیم. اه، یه 60 روزه عجیب غریب رو در پیش رو داریم. مراقب اجنده باشید توی زندگیاتون، به خصوص مخصوصا زن و شوهرها، چون میگن که اون دسته از اجنه‌ای که میان برای جدایی بین زن و شوهر فعالتر شدن، اکتیوتر شدن. حواستون به این موضوع باشه. تو این 60 روز امکانش هست هر نوع اتفاقی بیفته، مثلا جنگ، مثلا یک شلوغی در داخل که ما نظیرش رو سال 88 96 98 401 داشتیم. توی این 60 روز شاید اتفاقی نظیر ما تطبیق نمیدیم، فقط احتمال میگیریم که شاید سیحه زده بشه و هر لحظه آماده همچین اتفاقی باشید. اگر نشد، اگر این اتفاقات هم نیفتاد، خب ما مایوس نمیشیم. کار منتظر اینه که انتظار بکشه برای عشقش. فقط یه اصلاح کنم، اون بحث رونمایی بعد جنگ جهانیه آها، یا لزوما بعد جنگ جنگ عراق جهانی نیست. منظورت همون هرج و رومیه که توی روایات اومده؟ ببین آره، خب هر جا رو شامل چی میشه؟ کشورهای اروپایی و غربی، حالا غربی، اینا به آشوب داخلی کشیده میشه. خب بعد از اون خود کشورها با هم وارد جنگ میشن که از سلاح نامتعارف استفاده میشه. این سلاح نامتعارف الان تو دنیای ما چیزی جز هسته‌ای نیست. حالا شما کشورهای اروپایی رو نگاه کنی، من همشون کف خیابوناشون پر از آدم برای فلسطین. یعنی این یک حالت اعتراضی. حالا این کی بخواد به خشونت کشیده بشه، کی به جنگ بشه، باید درست. ببینیم این ترامپ کی حالا دنیا رو به باد یه میده. نکته رو میخواستم بپرسم ازت. به نظرت سفیانی همین ترامپه یا جریانیه که حاکمه بر دنیای غربه؟ ببین ما سوفیانی رو اگه جریان هم بخوایم در نظر بگیریم تو منطقه غرب آسیا، خب این جریان یک سرکرده، یه رئیسی باید داشته باشه، یه رهبری باید داشته باشه دیگه. ما پیمان صلح ابراهیم هم نگاه کنیم، اون تصویری که از خودش گذاشته تمام غربی و عرب و یهودی ها اینا هم هستن، تحقیق وسط تصویر نیستش، خود میگم ترامپه. تحلیل دیگه. یعنی درسته، ما 10 بازم بار تو میگم این ویدیو تطبیق گفتیم نمیدم، ولی تحلیله. به این ترامپه درست، میخوره میخوره. بهش، میخوره آره، لحاظ آره به روایات این ما. ترامپه اون میخوره. مشخصات حتی آره به این ظاهری هم ترامپه که میخوره. دادن میخوره به این شخص، این کار شبیه. ولی خب تطبیق نیستش، این تحلیل. اینو 10 بار ما گفتیم. خب کیسان، نکته ای، حرف پایانی؟ یک مسئله دیگه هست، نمیدونم موندم بگم شایان نگم، بیادبی باشه بگو بگو بیادبی بگو. نباشه، برای نه بگو بگو. متأهلاییه که دارن گوش میدن. ببین برادر من، خواهر من، بعد رابطه جنسی نخواب. یعنی غسل کن بخواب، تو اون حالت جنابت و چیزی اصلا حتی 1 دقیقه هم نخواب. اینو به عنوان یه برادر کوچیک‌تر بهت میگم، نخواب.
میتونی دلیلش رو هم بگی یه ذره بیشتر بازش کنی تا ببین بعضی وقتا دلیل گفته میشه خب یا مثلا مثال زده میشه اون حس و به قولی سنس ایجاد میشه برای طرف بیشتر متوجه منظورت میشه. ببین شما در نظر بگید یک جنگجوی خیلی خوبی هم هستی، خب زره خودتو در آوردی، کلاه خودتو در آوردی، شمشیر خودتو در آوردی، همه چی رو در آوردی، خب با یک تیشرت و حالا شلوارکی گرفتی یه گوشه خوابیدی، بعد این زره و کلاه خود و شمشیر و نیزه و همه چی سپرت، همه چی یک 5 متر ازت فاصله داره، یک دشمن کارکشته میاد بالا سرت، تو در حالت خوابم هستی، خیلی راحت میتونه هر کار دلش میخواد داد بکنه، حالا هر چقدر هم شمشیرت قوی باشه، سپرت قوی باشه فلان. من میگم وقتی در حالت جنابت نخوابی، چون اون حاله و اینا همه از بین میره دیگه، چون حالتی که انسان داره، منظور اینه. برای عنوان بخش پایانیشم شاید اینجا، خب من به مخاطبات پیشنهاد میکنم قبل خواب، بعد بیدار شدن، حالا هر ساعتی هست، آیت الکرسی رو بخونن، فقط یک آیه اولش که کرسی داره اونو بخونن، ذکر بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوة الا بالله اینا حتما بگن، یا الله یا رحمان یا رحیم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک بگن، لا اله الا الله بگن، حسبنا الله و نعم الوکیل بگن، الحمدلله رب العالمین، شکرگزاری زیاد بکنن و استغاثه استغفر الله ربی و اتوب الیه زیاد بگن. این کارا رو زیاد بکنن، یعنی نمازشون سر وقت باشه، اگه براشون مقدور دائم الوضو باشن، چون رد کردن از این مرحله آخریه حکم زنده موندن از یک زلزله 9.9 ریشتریه، اینجوری بهت بگم، سخته. میدونم میفهمم چی داری میگی و امیدوارم که دوستان هم متوجه بشن دیگه، حالا هر کسی که داره نگاه میکنه متوجه این موضوع بشه که آقا مواردی که داره در رابطه باشون صحبت شد موارد مهمی هستن. شاید 50% حتی 50% اینها اتفاق نیفته خب، ولی به هر حال روزی میرسه که اینها اتفاق میفته و چه خوبی که ما برای اون روز آمادگی ذهنیش رو داشته باشیم که یهویی نریم توی بحت و شوک این چه بلایی بود بر سر ما آمد. مثلا داستان کرونا رو اگه خاطرتون باشه از 2 ماه قبلش که داخل چین ووهان اون اتفاق افتاد و توی اخبار ما میشیدیم یه ویروسی اومده چینیه میگیره مردم رو میکشه، بعد یهویی اومد داخل ایران همه خشکشون زده بود. این چی اومده 3 اسفند سال 98 بود دیگه، دقیقاً حالا نمیدونم یه روز قبلش بود یا یه روز بعدش بود که همه خشکشون زده بود. چرا؟ چون جدی نگرفته بودن، اخبار پخش شده بود ولی ذهنه بابت اون اخبار آماده نشده بود که همه خشکشون زده بود. الان من باید چیکار کنم؟ تو کرونا خیلی‌ها به خاطر این مردن که القا کردن به خودشون که من این بیماری رو گرفتم یا میگیرم و میمیرم و به خاطر همین خیلی‌ها جون خودشون رو از دست دادن بابت یه ویروس. حالا این نکته‌ای که داریم در رابطه باهاش صحبت می‌کنیم فکر می‌کنم 1 ساعت و بالای 6-7 دقیقه است که داریم صحبت می‌کنیم، خیلی عجیب غریب‌تر از اون کرونا هستش. اون کرونا ویروسش هوشمند نبود. این ویروسی که ما الان در رابطه باهاش صحبت کردیم ویروس‌های به شدت هوشمندی هستند و از جنس انرژی هستن. میشه گفت اون چیزی که داخل قرآن از اون تعبیر شده از جنس دخان هستن، یعنی حالت دودی که قابل دیدن نیست و بسیار هم هوشمنده، مثل یک انسان، حالا نه اندازه یک انسان ولی خب شبیه یک انسان عقل و شعور داره، درک داره و دشمنی هم داره، یعنی عامل دشمنی هم داره شدید و میخواد که این آسیب رو برسونه. بس برادرانه اومدیم این ویدیو رو ضبط کردیم که بگیم آقا مواظب خودت باش دیگه، مواظب خودت، زندگیت باش. به هر حال هر کسی که داره زندگی میکنه زندگی خودش رو یه سختی متحمل شده که تونسته اون زندگی رو واسه خودش جمع کنه. حالا یکی اومده ازدواج کرده، به هر حال با سختی اون ازدواج صورت گرفته،
یکی بچه‌دار شده، بزرگ کردن بچه سختی‌های خاص خودشه، یکی داره تنهایی زندگی بابا تنهایی زندگی کردن خیلی سخته، واقعا خیلی موضوع سختیه، مال بحث اجاره خونه‌هاست و بحث مختلف. پس مواظب باشیم. اینو چند بار تا حالا ما گفتیم تو این ویدیو، مواظب باشیم ذهنمون آماده باشه نسبت به این موارد. اگر تا الان نماز نمیخوندیم یا مثلا فاعل نماز بودیم یا جدی نمیگرفتیم، آقا جدی بگیریم، از این به بعد جدی تا الان جدی نگرفتی، اتفاق خاص نیفته، از این بعد جدی بگیرش، ببین چه اتفاقی میفته داخل زندگیت. و نگرانم نباش، دیر نیستش. یعنی تا همین الان که این همه اتفاق هم افتاده، دیر نشده برای شروع کردن اون چیزهایی که حالا کیسان گفت. به علاوه همه اینا که کیسان گفتش نماز نباشه، از نظر من اهمیتی نداره، یعنی هیچ کارکردی نداره، هیچ کاری. مثل این میمونه ما بریم بگیم آها من بهترین روغن موتور خریدم، بهترین روغن ترمز خریدم، اومدم یه روکش فرمون گرفتم، همونیه که مایکل شوماخر باش میرفته داخل پیست تیک آف میکرده و اینا. بعد میگه خب ماشینت کو؟ میگه ماشین نگرفتم هنوز. هیچ کارکردی ندارن اونا دیگه، از احمقانه هم هست حالا گرفتنش. پس این نمازه رو حالا سعی کنیم بخونیم، ولی توی تایم اول وقتش هم بخونیم. همین. من دیگه خیلی فکر می‌کنم امروز صحبت کردم، یا واسه زیادگویی نمی‌کنم، بودم زیادگویی کردم. کیسان من خیلی خوشحال شدم که باز هم در خدمت بودم. فکر کنم آخرین بار ما دقیقاً تو خود جنگ با هم دیگه مصاحبه داشتیم و مصاحبه خیلی خوبی هم بودش. فکر می‌کنم بعد از اون مصاحبه بودش که حالا سرویس‌های امنیتی اونور اومدن کانالتو شناسایی کردن و یه گرفتاری هم داشتی دیگه، ریاکشن‌های منفی واسط میومد و به اصطلاح سخته واسه کسی که رسانه داره، هی فیدبک‌های مزخرف منفی وقتی میگیره، یکی میاد با نقد میکنه و آدم حال میده، میگه ایول دمش گرم من نقد کرد. ولی خب میدونی آقا این سر غرض ورزی و دشمنی هستش که طرف اومده داره مثلا یهو یه پست 3000 تا لایک مثلا منفی میگیره، لایک نه دیسلایک میگیره. اینم بر ما ببخش و مطمئن باش که کار درست بودی که این اتفاق واسط نه افتاده. اتفاقا اگه توی این مسیر این چیزا نباشه باید به خودت شک کنی، به راهت دقیقاً باید شک احسنت. کنی. احسن. خب ما الان 8 آبان بود، پس ما سعی می‌کنیم 9 آبان حتما این مصاحبه پخش شده باشه و بچه‌ها مواظب خودتون باشین. کیسان با ما کاری نداری؟ قربونت برم، مراقب خودت باش، بعدشم التماس دعا. قربونت. یا علی خدا نگهدار.